با عرض سلام، خسته نباشید دوستان نهایت عزیز. حمید بختانی هستم و شما را به اینفوبیت خوش آمدید میگم. امروز باز هم میخوایم به سلسله درس های قبلی روز هفتم یا درس هفتم آموزش انگلیسی در 30 روز را که خاص برای نوآموزان تهیه شده به شما تقدیم بکنم. دوستا اگر شما جدید هستید 6 درس از شما گذشته، اما نگران نباشید، من لینک های تمام اونا را در دسکریپشن میگذارم. بسیار به راحتی میتونید اونا را شما نیز بیننده باشین، چون این درس ها با هم ارتباط داره و اگر از آغاز اینا را آغاز کنین بسیار خوبتر خواهد شد. اگر چینل سابسکرایب نکردید تا فعلا سابسکرایب بکنید و اگر نظریات دارین اونا رو نیز به ما بنویسید. بریم سراغ درس و درس خود آغاز کنیم. در قدم نخست مثل همیشه ما محاوره داشته می باشیم و باز هم محاوره داریم. Conversation محاوره. What is your favorite meal? What is your favorite meal? What is your favorite meal? زیادتر دوستایی را favorite میگه، دوستای اشتباه favorite باید تلفظ شود و اگر این را بخواین محاوروی یا عامیانه تلفظ کنیم به شکل میگیم What's your favorite meal? What's your favorite meal? غذای مورد دلخواه شما چیست؟ غذای مورد دلخواهتان چیست؟ What's your favorite meal? I like قابلی پلو. I like قابلی پلو. من قابلی پلو را دوست دارم. دوستای سوال میتونه عام شوه. مثلا ما میتونیم پرسان کنیم What's your favorite teacher? استاد مورد دلخواه شما کیست؟ میشه سوال شوه What's your favorite book? کتاب مورد دلخواهت کدام است؟ What's your favorite country? کشور مورد دلخواهتان کدام است؟ پس شما از یک سوال میتونین چندین سوالات یاد بگیرین و در جواب میگین I like یعنی من خوش دارم، من دوست دارم. What's your favorite TV channel? میتونین بگین I like. خب چینل یعنی تلویزیونی مورد دلخواهتان کدام است؟ میتونین باز بگین I like هر کدامش که باشه. پس بهترین سوال است به خاطر محاوره What's your favorite؟ یعنی چه است مورد دلخواهتان؟ How about you? How about you? How about you? How about you? How about you یک سوالی است که میشه در پاسخ یا در ای که طرف مقابل برتان پاسخ میده شما میتونین این را بگین How about you? شما چطور؟ How about you? شما چطور؟ زمانی که شما تلفظ میکنین اینی about you ای به شکل چه تلفظ میشه؟ How about you? How about you? شما چطور؟ مثلا شما میگین دوستا، مثلا فرض مثال میگین What's your favorite meal? غذای مورد دلخواهتان چیست؟ تو میگی که I like قابلی پلو. من قابلی پلو را دوست دارم. طرف مقابل سوال میکنه How about you? شما چطور؟ یعنی کدام غذا مورد دلخواه خودت است؟ How about you? شما چطور؟ باز شما میگین I like bean. I like bean. bean لوبیا معنی میشه. I like bean. من لوبیا را دوست دارم. من لوبیا را دوست دارم. خب میریم سراغ موضوع دیگر. Conversation محاوره. What do you eat? What do you eat? What do you eat? For breakfast, breakfast, breakfast. Lunch, dinner, breakfast, lunch, dinner. What do you eat for breakfast? با غذای صبح شما چی میخورید؟ یا در غذای صبح چی میخورید؟ What do you eat for breakfast? در غذای صبح چی میخورید؟ Eat خوردن. Do you یعنی شما. What do you eat for breakfast? در غذای صبح چی میخورید؟ What do you eat for lunch? در غذای چاشت چی میخورید؟ Lunch غذای چاشت. What do you eat for dinner? در غذای شب چی میخورید؟ به شکل شما این سوالا میتونین بسیار براحتی بر 3 وقت غذا استفاده کنین. What do you eat for breakfast? به غذای صبح چی میخورید؟ What do you eat for lunch? به غذای چاشت چی میخورید؟ What do you eat for dinner? در غذای شب چی میخورید؟
خب این قسمتی از سوال است که بخشی از یعنی غذا را شما میتونین بپرسین. در قسمت ما داریم دایری. دایری لبنیات معنی میشه. چیز دایریز لبنیات. چیز پنیر معنی میشه. چیز. ملک شیر. اپل بخش فروت میوه‌جات. اپل سیب. بنانا کیله. مانگو ام. خب یک کس اگر سوال میکنه What do you eat for breakfast؟ با چای صبح یا در چای صبح چی میخورید؟ شما میتونین بگین cheese with milk. پنیر همراه با شیر. که امکان نداره میشه بگین cheese and apple. پنیر و سیب. مردل خواهیتان است هر کدامش که میگین. بخش سبزیجات تومیتو بانجان رومی معنی میشه. تومیتو. امریکایی ها این تیره در وسط و شکل د تلفظ میکنن. تومیتو هم درست است اما شکل امریکاییش تومیتو بانجان رومی. vegetables دوستایی را vegetables نگوین. vegetables سبزیجات. tomato بانجان رومی. carrot زردک. potato کچالو. ایره potato هم درست است اما شکل امریکایی potato کچالو. meat گوشت ها. fish گوشت ماهی. beef گوشت یعنی گاو. chicken گوشت مرغ. خب دوستا در این قسمت اگر سوال کنه کسی دوست ما What do you eat for lunch؟ و در غذای چاش چی میخورید؟ شما باز میتونین بگید که beef یا میتونین بگین fish with tomato یا میتونین بگین chicken and vegetables یا امی سرخطش نام بگیرین یا میتونین تاقعی نام بگیرین. یک تعداد از موضوعات براتون آوردیم که شما میتونین در جواب ارائه کنین. مورد خواهی خودتون است که بازار چیزی را که شما میخواین استفاده کنین. خب میریم سراغ بخش دیگر. What's your job؟ وظیفه شما چیست؟ میتونید بگین What's your job؟ وظیفه تان چیست؟ I'm a student. I am a student. من یک شاگرد هستم. What's your father job؟ ایره میتونیم هم بگیم What's your father job؟ وظیفه پدرتون چیست؟ My father job is a teacher. میتونیم بگیم My father is a teacher. جابش هیچ نگوین. My father is a teacher. پدرم یک استاد است. What do you do؟ شما چی کار میکنین؟ یا وظیفه تان چیست؟ دوستای سوال امرای این سوال یک چیز است. What's your job؟ امرای What do you do یعنی وظیفه تان چیست؟ I'm a doctor or I am a doctor. من یک دکتر هستم. What's the matter یعنی چی موضوع است؟ دوستا دبل تی در وسط و شکل د تلفظ میشه. What's the matter؟ چی موضوع است؟ I'm sick. من مریض هستم. خب بخش لغت داریم. vocabulary. سیلوتیپ هم شکاستیپ معنی میشه. سیلوتیپ. craft knife. craft دوستو اصلا صناعت دستی معنی میشه. craft کش سایلنت است که craft knife یعنی چاقویی که به خاطر صناعت دستی استفاده میشه. یعنی اینی را ما کتر میگیم. قطع کننده در بخش برق و سامانالات و کارهای برقی استفاده میشه. زیاد در بخش دیزاین هم استفاده میشه. پس اینی رقم چاقو را یا کتر ما میتونیم craft knife بگیم. forehead دوستای 4 دانه کلم اونا نمیشه.
forehead پیشانی معنی میشه. پیشانی. forehead. forehead. lion. lion. lion شیر. به شکل شما میتونه بگین lion. دوستای لیون نگوین. lion شیر. tiger. tiger. tiger پلنگ یا ببر. tiger. tiger شیرها به این شکل است. در دوی شیر میتونین tiger بگین، اما این میتونین lion بگین. خب بخش عمل ها actions. sleeping. sleeping. sleeping خود خواب کردن معنی میشه. sleeping یعنی خواب. eating. eating دیگه چیزایی که نوش جان میکنین، خوردن. eating. drinking. drinking نوشیدن. drink نوشیدن. drinking. writing. writing نوشتن. swimming. swimming آبازی. swimming. running. running دویدن. خب دوستا فعلا بخش reading یا خوانش داریم. My favorite meals غذای مورد الخواهم. breakfast یعنی breakfast صبحانه. lunch غذای چاشت. I love breakfast. I usually eat milk and cheese. I also eat an apple. I love breakfast. I usually eat milk and cheese. I also eat an apple. Lunch. My favorite meal is lunch. I'm often at my office. I eat out. My favorite meal is lunch. I'm often at my office. I eat out. خب I love breakfast. من صبحانه را دوست دارم. I usually eat milk and cheese. معمولاً من شیر همراه پنیر. یعنی usually معمولاً معنی میشه. usually من معمولاً میخورم شیر همراه پنیر. I also eat an apple. همچنان یک تا سیب میخورم. My favorite meal is lunch. غذای مورد الخواه من غذای چاشت است. I'm often at my office. اکثراً اکثراً یا often هم تلفظ میشه در دفتر می باشم. I eat out بیرون از خانه یعنی در رستوران نان میخورم. eat out در رستوران نان خوردن. dinner غذای شب. My favorite meal is dinner. غذای مورد الخواه من غذای شب است. I love it so much. بسیار زیاد دوستش دارم. so much بسیار زیاد. I love to eat rice and beans. من خوش دارم که بخورم برنج همراه لوبیاها را. with some beef همراه یک کم گوشت گاو. I usually eat with my family. من معمولاً میخورم با غذای شب با فامیلم یک جا. My favorite meal is dinner. I love it so much. I love to eat rice and beans with some beef. some مقدار معنی میشه. I usually eat with my family. دوستا شما اگر میخواین این بخش برام بخوانین تا که من بتونم تلفظتان اصلاح بکنم، شما در دسکریپشن میتونین که لینک واتساپ شخصی خودم را براتون میگذارم. میتونین در قسمت برام بخونین و اشتباهات داشته باشین، اونا رو من میتونم به راحتی بر شما هر زمانی که بخواین اصلاحش بکنم. خب بریم بخش آخر و او هم بخش گرامر داریم. subject pronouns. ضمایرهای فاعلی. دوستان این 7 ضمایر که شما میبینین اینا در انگلیسی به نهایت زیاد مورد استعمال دارن. پس بیاین که اینا رو ما بشناسیم که چی هستن. subject فاعلی معنی میشه. pronouns یعنی ضمایر. ضمیر خودش چیست؟ ضمیر کلمه است که بجای اسم استفاده میشه. میگه subject pronouns are used instead of subject. ضمایر فاعلی بجای فاعل در جملات استفاده میشوند. خب فاعل چیست؟ فاعل دوستا انجام دهنده هر عمل ما میتونیم فاعل بگیم. مثلا احمد teaches English. احمد انگلیسی تدریس میکند. در این مثال
تدریس کی انجام میده؟ احمد. احمد یک فایل است. میتونیم احمد بگیم فایل. مثلا میگیم we learn English. ما انگلیسی میآموزیم. کی انگلیسی را میآموزه؟ کی امی آموزش انجام میده؟ we چی است؟ فایل است. پس ما میگیم فایل چیست؟ انجام دهنده یک عمل. پس ضمایر فایلی چی؟ ضمایر فایلی بجای فایل در جملات استفاده میشن. ضمایر فایلی ما میتونیم بگیم که بجای اسم من حیث فایل در جملات استفاده میشن. اینی بهترین تعریفش از ضمایر فایلی بجای اسم من حیث فایل در جملات استفاده میشن. خب من معنی میشه you شما، he او مرد، she او خانم، it او بیجان. او یعنی ضمیری است که بجای یک بیجان ممکن جای باشه. به حیوان هم استفاده میشه. به یک شی بیجان میتونید شما it استفاده کنین. we ما، you شما، they آنها. دوباره من، you شما، he او مرد، she او خانم، it او بیجان، we ما، you آنها، they you شما، they آنها. دوستان درباره you شما میتونین you را به مخاطبتان، کسی که در پیشوریتان قرار داره، اگه یک نفر باشه هم میتونین برش you بگین. اگر تعداد زیاد میباشه هم برش you میتونین بگین. از این خاطر you دو بار آمده. یک you به مخاطب جمعتان است، دیگهش به مخاطبه که درویتان است و یک تا مفرد میباشه. خب مثالایش I am a boy. من هستم یک پسر. I am a boy. من یک پسر هستم. He is a student. او مرد یک شاگرد است. یعنی دانش آموز است. It is a dog. این یک سگ است. You are a joker. شما یک جوکر هستید. She is a teacher. او یک استاد است. They are friends. آنها چی هستن؟ دوستان هستن. خب بیاین دوستا بفهمیم که اینا چه رقم بجای اسم استفاده میشن. مثلا من میتونم بگم احمد is a student. احمد یک شاگرد است. اگر ما بخوایم بجای امی احمد که خودش فاعل است بخوایم بجای یک ضمیر استفاده کنیم، چی باید بیا استفاده شود؟ هی. چرا هی؟ به خاطر که هی او مرد معنی میشه. هی ضمیر است، جای اسم میگیره که مرد باشه. احمد مرد است و اسم است، از بجایش هی استفاده میشه. مثلا میخوایم بگیم که مریم is a teacher. مریم یک استاد است. مریم خانم است. اگر از بجایش بخوایم که ما یک ضمیر استفاده کنیم، چی استفاده میکنیم؟ شی. چرا شی؟ به خاطر که شی ضمیری است که بجای اسم استفاده میشه. او اسمه که خانم باشه. مریم خانم. میتونم بگیم she is a teacher. انشالله که فهمیده باشید. مثلا میتونم بگیم که احمد and مریم are friends. احمد و مریم دوستان هستند. دو دانه شد، دو شخص شد. پس چطور بگم که آنها دوستان هستن؟ از بجای احمد و مریم من میتونم ضمیرش رو استفاده کنم they چی معنی؟ آنها. they are friends. آنها دوستان هستن. پس این ضمایر را زیادتر اوقات یعنی بجای اسم من حیث فاعل استفاده میشه. بجای اسم بیشتر اوقات در آغاز کلمات استفاده میشه. خب دوستا آرزو میکنم اینا را فهمیده باشین و اگر سوال و پیشنهاد و نظر دارید لطف کنین بنویسین و فراموش نکنین که چنل ما را نیز سابسکرایب بکنین. موفق و کامگار باشید.